سلام عرض خدمتتون. تو این ویدیو میخوام در مورد نتایج انتخابات ریاست جمهوری صحبت کنم و ببینیم این نتایج آیا به نظر میاد منطقی باشه، یعنی واقعی باشه، یا به نظر میاد ساختگی باشه. من در این ویدیو فقط از آماری استفاده میکنم که خود جمهوری اسلامی در وبسایت‌های رسمی خودش اعلام کرده. قبلش خیلی سریع میخوام در مورد یک قانونی صحبت کنم به اسم بنفورد. این قانون توضیح میده که اگه یک سری اعدادی داشته باشید که به صورت طبیعی به دست اومده و درش دستکاری نشده، اولین رقم سمت چپ احتمالی که عدد یک باشه حدود 30% و یا اینکه دو باشه 17.6%. و همینطور این اعداد سیل نزولی دارن. این قانون به قدری مورد استفاده است که اگه بخوان مثلا بفهمن شرکتی توی حسابداریش تقلب داره میکنه، از این استفاده میکنن. و یا در خیلی دادگاه‌ها از این قانون استفاده میشه برای اینکه مسئله اثبات شه یا رد شه. و یا یکی از کاربردهای این قانون برای استفاده از اینه که آیا در یک انتخاباتی تقلب صورت گرفته یا نه. قانون بنفورد فقط مختص به اولین رقم سمت چپ نیست. این قانون برای رقم‌های دیگه هم صدق میکنه. برای کنکاش در نتیجه انتخابات دیده شده که رقم دوم استفاده بهتری داره. نتیجه انتخابات ریاست جمهوری ایران در 9 مرحله اعلام شد و در هر مرحله 5 تا منتخب وجود داشتن. 4 تا عروسک، یکی هم رأیای باطله. یعنی ما 45 تا عدد مستقل داشتیم. من آرای کل رو حساب نکردم چون جمع ایناست و مستقل نیست. من وقتی از بنفورد استفاده کردم روی اولین رقم سمت چپ و دومین رقم سمت چپ، متوجه شدم اعداد ساختگی هستن و از قانون بنفورد پیروی نمیکنه. اما چون جامعه آماری من خیلی بزرگ نبود، سعی کردم اعداد بیشتری به دست بیارم از انتخابات. برای این کار رفتم آمار استانهای مختلف رو درآوردم و اینجوری جامعه آماری من شد 180 تا و در این بین اطلاعات جدیدتری هم دیدم. و بعد دوباره بنفورد رو پیاده کردم و این دفعه نتیجه بدترم شد. من اعداد این استانها رو از وبسایت تصنیم پیدا کردم و این اطلاعاتی رو که میخوام خدمتتون بگم رو میتونید برید در این وبسایت و ببینید. یک نکته‌ای که در مورد اعلام نتایج انتخابات برای من جالب بود این بود که آمار آرای باطله رو نمیگن. یعنی آمار کل رو میگن و 4 تای دیگر رو. و خب شما به راحتی میتونید بفهمید که آمار آرای باطله چقدر بوده. در سومین گزارش آمار پزشکیان حدوداً 2,400,000 تاست. آمار جلیلی 240,000 تاست. بعد آمار باطله 2,380,000 تاست. اینو من در چند وبسایتشون چک کردم و شما میتونید برید چک کنید. اما در دور چهارم آمار باطله از 2,300,000 تا میشه 305,000 تا، یعنی کمتر هم میشه. خب این برای من خیلی جای تعجب نداره چون اون ضحاکی که بر این حکومت داره تسلط میکنه خودش حتی ریاضیات دبستان رو هم پاس نکرده. اگه به این حرف بنده شک دارید تشریف ببرید تحقیق کنید که ایشون مدرسه هم حتی نرفته. نکته بعدی در مورد آمار استان‌ها اینه که خیلی از استان‌ها آمار کل آرا رو ندارن. یعنی شما نمیتونید متوجه بشید که آمار باطله چقدره. ولی نکته جالبش این است که میدونن درصد مشارکت کل مردم چقدر بوده. به عنوان مثال استان آذربایجان غربی و استان اصفهان اینا هیچ کدوم آمار کل وجود نداره. ولی ما میدونیم استان آذربایجان غربی 40% مردم شرکت کردن و استان اصفهان 41% شرکت کردن. خب وقتی که شما نمیدونین کلاً چقدر اومدن تو انتخابات، حتی اگه میدونین کلاً چند درصد مردم میتونستن رای بدن، شما چطور میتونید در مورد درصد مشارکت صحبت کنید؟ یه نکته عجیب دیگه این است که یک سری استان‌ها آمار کلشون وجود داره. یعنی ما میتونیم آرای باطله رو به دست بیاریم. وقتی میریم این کارو بکنیم میبینیم آرای باطله صفره. به عنوان مثال تهران، خراسان رضوی، بلوچستان، کردستان و همدان هیچ آرای باطله‌ای نداشتن. بماند که خراسان رضوی شما هیچ آماری در موردش ندارین، فقط درصد گذاشتن و مجموع 4 تا درصدی که گذاشتن 100 میشه، یعنی آمار باطل صفر بوده. یکی از جالبترین آمارها مربوط به قم. در قم شما هیچ آماری در این وبسایت نمیبینید ولی میدونیم 56.2% مردم شرکت کردن. و یا خیلی جالبه که بعضی از استانها آمار درصد مشارکت رو ندارن، مثل خراسان جنوبی یا کرمانشاه. ولی به نظر من جالبترین آمار آرای باطله مان کوهگیلویه و بویراحمده. وقتی شما آمار آرای باطله رو حساب میکنید به عدد 1568 میرسید. ولی نه مثبتش، منفیش. یعنی منفی 1568 تا آمار باطله داشته. یادتونه گفتم قم فقط 1% مشارکت داره؟ هرمزگان هیچ عددی نداره. شکی ندارم که این حکومت توخالی، ترسو و دروغگو خیلی زود از بین میره. با امید آزادی، خدا نگهدارتون.